آماده این که امروز به دنیای تاریک گاتهام یه سری بزنیم، اما این دفعه با سریال جدید پنگوئن. سلام، چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من خوش اومدین. مرسی که با زدن دکمه سابسکرایب ازم حمایت میکنین. شهر چیزا؟ آفرین، شهر جوکره. جوکر و بتمنه دیگه. آفرین. این پنگوئنم به عنوان یکی از بدمناییه که توی اون شهر زندگی میکنه. یعنی مثلا به جز جوکر، چون شهر کلا به هم ریخته و آشفته و داغون و بی قانون و اینا بوده، این هم یکی از بدمناش. When I was a kid, there was a gangster, real old school type, Rex Calabrese. He was a big deal. سریال پنگوئن یه سریال درام جناییه که در دنیای تاریک گاتهام سیتی اتفاق میفته و اسپینافی از بتمنه. کاراکتر اصلی این سریال فردی به اسم اوزالت کابه که اوز هم صداش میکنن و در واقع همون پنگوئن داستانه. بهتم گفتم به خاطر مدل راه رفتن و جستش این لقبو گرفت. فعلا 3 قسمتش اومده خب، ولی من نمیدونم که این هفته منتشرش میکنم یا هفته دیگه. این هفته پنگوئن رو بذارم ها؟ این هفته بگم 3-4 قسمت. اگه بخوام خلاصه ای از این 3-4 قسمتی که از سریال پنگوئن اومده بهتون بگم، به موضوعات قدرت، خیانت و بقا پرداخته شده و داستان از این قراره که پنگوئن با رقبا و همپیمانانش شروع به مقابله میکنه و در شروع این مسیرش هم با یه پسر نوجوان به اسم ویکتور همراه میشه. در واقع زوری پسره رو همراه خودش میکنه. حالا اگه مثلا دوست داشتی بشین سریال ببین، اونم باحاله اگه تو این فضا دوست داری گاتهام سیتی. نه من خودم ولی سریاله رو دوست دارم، یعنی دوست دارم دنبال کنم. آدمی نیستم که عاشق گاتهام سیتی و اینا باشم خب، ولی اون فضای دارکی که ایجاد میکنه برام باحاله. شخصیت ارزش خیلی باحاله، یعنی داری یه کاراکتری رو میبینی که دوستش داری، یعنی همون ضد قهرمان. کلا فیلمایی که توشون ضد قهرمان یا سریالی که ضد قهرمان داره من خوشم میاد. باهاش همراه شی. به نظر من دوست دارم که حالا دنبالش کنم. اینجوری بوده کاراکتر قهرمانا همیشه بچگیشون رو نشون میده. آفرین. که همش بدبختی کشیده. خب بریم برای فکت اول. فکت اول، مکمل سینمایی. این سریال به طور مستقیم به رویدادهای فیلم بتمن 2022 متصله و گفته شده که خیلی از در واقع المان‌ها و اتفاقایی که توی بتمن 2022 اتفاق افتاده قراره که توی این سریال استفاده بشه و حتی گفتن که برخی از کاراکترهایی که در بتمن 2022 وجود داشته هم قراره جلوتر توی این سریال حضور داشته باشن. بتمن 2022 فکر کنم همون بود که رابرت پتینسون توشه. 24 hours later. آره همون رابرت پتینسون و زوی کراویتز توشه که جفتشون من خیلی دوست دارم. همه رو دوست دارم، زن و مرد. مثلا جک جیلنهال، کالین فارل. از قضا کالین فارل رو زیاد دوست ندارم. نمیگم بازیگر بدی ها، دلی دوستش ندارم. جک جیلنهال رو دوست دارم. اگه ویدیوی از بربراحت رو هم ندیدیم اینجا میذارم، اونم ببینید. فکت دوم، توسعه شخصیت. گفته شده که توی این سریال خالقان اسد تصمیم داشتن که بیش از اون که به داستان و در واقع روایت هایی که حالا قراره توی گاتهام سیتی اتفاق بیفته بپردازن، بیشتر تمرکزشون رو گذاشته بودن روی شخصیت پردازی که برای پنگوئن در نظر داشتن و میخواستن خیلی بیشتر اون پیچیدگی های عاطفی و روانی که این کاراکتر داره رو خلق کنن و به نوعی نشون بدن. در واقع فقط دنبال این نبودن که یه کاراکتر منفی بسازن توی قصه. همون ضد قهرمان در واقع منظورش. کالین فارل کجایی؟ آیریشه، ایرلندیه. فکت سوم، ارتباط عمیق کالین فارل با کاراکتر پنگوئن. تشکران که شب میانم.
فارل در مصاحبه گفته که این سریال به شدت قراره که به گذشته کاراکتر پنگوئن بپردازه، به خصوص کودکی سختی که داشته و حالا اونو به این جنایتکار بیرحمی که میبینیم و قراره ببینیم تبدیل کرد. البته اشاره کرده که اهداف خالقان سریال صرفاً این نبوده که اعمال این کاراکتر در سریال رو بخوام با نشون دادن این فلشبک ها توجیه کنن. فقط میخواستن که جنبه های روانی و اون مشکلاتی که تجربه کردن رو بیشتر نشون بدن. کلا اگه دقت کنی، حالا اون موقع تو حرف خوبی زدی، گفتی که خیلی مثلا همه نشون میدن که این بچگی بدی داشته، اون بچگی جدیدن ازم خیلی بیشتر شده تو فیلم و سریال. مثلا چه میدونم طی 10 سال اخیر به نظر من این که در کودکی بهت بدی شده، در بزرگی نتیجهش رو میبینی. نقطه ضعفی که داری یا هر نقطه مثبتی که داری، برگردی به گذشتت، علتش رو پیدا میکنی. اینو خیلی حالا تو روانشناسی دارن زیاد بهش میپردازن، یعنی چیزی که من دارم میبینم اطرافم و سوشال میدیا و خیلی هم در فیلم و سریالا میارن دیگه. من به نظرم میاد که تا 10 سال اخیر خیلی بیشتر شده، قبلا به نظرم اینقدر نبوده. فکت چهارم، طراحی کاراکترها و طراحی صحنه. خالقان این سریال خیلی تاکید داشتن که با طراحی صحنه بتونن طراحی کاراکتر و شخصیت پردازیشون رو در واقع تقویت کنن. شاید این موضوع رو ما خیلی توی فیلم و سریال‌های مختلفم دیده باشیم و اصلا جزء اصول اولیه به حساب میاد. اما خب گفته شده که خالقان سریال پنگوئن فوکس بیشتری روی این مسئله داشتن. علاوه بر طراحی صحنه، خیلی هم در طراحی لباس‌ها به این جزئیات دقت کردن. مثلا گفتن که کاراکتر سوفیا فالکون در واقع با الگوهای هندسی که براش در نظر گرفتن تونستن که شخصیت پردازیش رو بهتر نشون بدن. در واقع استایلی که براش در نظر گرفتن یه استایل دهه 80 بوده و المان‌هایی از دهه 60 و 70 هم بهش اضافه کردن. فکت پنجم، طراحی آپارتمان اوز. باز دوباره مثل فکت قبل، این فکت هم مربوط به طراحی صحنه که وابسته به طراحی کاراکترهاست مربوط میشه. بیاین یه بار دیگه به آپارتمانی که اوزالد کاب یا همون پنگوئن توش زندگی میکنه نگاه کنیم. همونطور که میبینی خونه یه جور بی‌سلیقگی و همزمان جاه طلبی رو نشون میده که این توی کاراکتر اصلی هم نمود پیدا میکنه. انگار که میخواستن نمادی از تمایل یه آدم به قدرت رو نشون بدن و همینطور اینکه کاراکتر درک صحیحی از زیبایی و ظرافت اصلا نداره. من خودم وقتی پوستر فیلمو دیدم اصلا نفهمیدم بازیگر کیه حقیقتا. چقدر گیریم عجیبیه. یعنی شما ببینید که کالین فارل از این چجوری به این تبدیل شده. صنعت گیریم و میکاپ هم برای خودش یه دنیای عجیبیه. پشمات میزه. کاراکتر لاغر مردنیه. اینجا اینجوری چاقش کرده، صورتش رو گنده کرده، قب قب گذاشته براش. خیلی عجیبه. چند وقت پیش من یه تایم لپس از گیریم در واقع کالین فارل که حالا به این کاراکتر پنگوئن تبدیل بشه دیدم که الان میذارم شما هم ببینید. Someone was doing the teeth, someone was doing the hair, someone was puncturing hair, someone was doing the wig, someone was doing the skull cap, 3 applying the makeup, 2 applying the bodysuit, 2 for wardrobe. It was so intense and it was so exciting. شما نظری نداری؟ دمتون گرم که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. برام بنویسین که سریال پنگوئن رو دوست دارین یا نه. لایک و ساب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ. Can you imagine to be remembered like that?